ورود هلیکوپتر آگوستای 139 ایتالیایی به ایران. رونمایی رسمی اولین هلیکوپتر AW 139 ایران در نمایشگاه هوایی کیش. پیشرفته ترین و جدیدترین هلیکوپتر ترابرگ ایران چه ویژگی هایی داره؟ آیا شاهد شروع دوباره خریدهای قاچاقی ایران در عرصه هلیکوپتری هستیم؟ ایران چه تعداد از این هلیکوپترها رو خریداری و دریافت کرده؟ یکی از کم حاشیه ترین پارت های نمایشگاه هوایی کیش بخش ناوگان هلیکوپتری این نمایشگاه، بخشی که برخلاف نمایشگاه هوایی و یا هواگردهایی که توی این نمایشگاه حاضر بودن کمتر مورد پوشش رسانه‌های مختلف نظامی قرار گرفته و مهمترین هواگردی که توی این بخش نمایشگاه هوایی کیش رونمایی شده بودن نه بل 212 یا 412 تولیدی منتجی بودن و نه میل 17 های ناوگان هوایی ایران. و مهمترین هلیکوپتری که در این نمایشگاه به شکل عمومی و اولین بار رونمایی شده هلیکوپتری نیست جز هلیکوپتر AW 139 ملقب به گرگ خاکستری، هلیکوپتری که به تازگی و توی 5 سال اخیر به شکل قاچاقی وارد کشور شده و در گارد ساحلی آمریکا، نیروی دریایی ایتالیا و چندین کشور دیگه مثل استرالیا، مصر و غیره هم پرواز میکنه. با ورود این هلیکوپتر به ناوگان هلیکوپتری کشور، ایران پیشرفته ترین هلیکوپتر 4 دهه خودش رو دریافت کرده. و خب ما میخوایم توی این ویدیو ببینیم که هلیکوپتر مذکور چطوری وارد ایران شده، کجا پرواز میکنه و ایران چند فروند از این هلیکوپتر ارزشمند 15 نفره با مأموریت حمل نیروهای ویژه رو به خدمت گرفته. پس خیلی خوشحال میشم که تا آخر ویدیوی امروز با ما همراه باشید و امیدوارم از برنامه امروز لذت کافی رو ببرید. داستان ساخت AW 139 برمیگرده به زمانی که ایتالیایی‌ها شاهد رنده شدن بازار هلیکوپترهای کلاس نیمه سنگین توسط شرکت بل آمریکا شدند. چون در دهه 80 و 90 شمسی بود که شرکت هلیکوپترسازی بل آمریکا با بازاریابی و فروش هلیکوپترهای بل 212 و 412 خودش کاملا بر بازار این کلاس از هلیکوپترها مسلط بودند. و از اونجایی که هیچ نمونه مشابه با کیفیتی از این هلیکوپتر در اروپا ساخته نمیشد که از لحاظ کیفیت و هزینه با این دو نسخه رقابت بکنه، هزاران فروند از این هلیکوپترها در ارگان‌های نظامی و تجاری کشورهای اروپایی خدمت می‌کردند. ولی با رسیدن به دهه 90 بود که ایتالیایی‌ها که پیشتر اصلی‌ترین رقیب آمریکایی‌ها و اختصاصاً شرکت بل در اروپا بودند، گفتن که چرا ما نباید با داشتن زیرساخت‌های مشابه هلیکوپتری کلاً این دو هلیکوپتر رو درست بکنیم. پس اینجا بود که شرکت انگلیسی وستلند و شرکت ایتالیایی آگوستا دست به دست هم دادن و پروژه‌ای به نام AW 139 به شکل مشترک بین این دو شرکت هلیکوپترسازی مطرح اروپایی شروع شد و اولین پرواز این هلیکوپتر هم در سال 2001 انجام شد. و بعد از 2 سال تست و ایجابی‌های مکرر و تثبیت شدن محصول نهایی بود که AW 139 راهی بازارها با مرکزیت اروپا شد. و در طول این 20 سالی که از تولید انبوه میگذره، علیرغم تلاش‌های شرکت بل آمریکا، آگوستای 139 به دلیل کیفیت بالایی که از خودش نشون داده، در تعداد بالای 1700 فروند تولید شده و همچنان هم سفارشات زیادی برای خرید این هلیکوپتر در جریانه. اما خب چرا با وجود دو محصول پرطرفدار آمریکایی که حدود 50 سالی میشه دارن به فروش میرن، آگوستای 139 هم از این هلیکوپترها بهتره و هم خواهان زیادی داره؟ دلیل این مسئله طراحی بسیار بهتر ایتالیا است و ایتالیایی‌ها با طراحی یه هلیکوپتر ارگونومی‌تر و با آیرودینامیک بهتر تونستن یه هلیکوپتر اقتصادی تر از آمریکایی‌ها بسازن. در واقع هلیکوپتر داستان ما به دلیل داشتن یه دماغه کشیده تر به همراه یک بدنه یک دسترش بود که کیفیت پروازی بسیار خوبی داشت و به دلیل طراحی موتور گیربکس هلیکوپتر هماهنگ بود که این طرح بسیار توی بعد پروازی از هلیکوپترهای سرگ بل بهتر عمل کرد. هلیکوپتر آگوستای 139 از 2 موتور پرات و ویتنی مثل هلیکوپترهای سرگ بل آمریکایی استفاده میکنه که در بخش موتوری یه موتور دست‌پس داده است. و همچنین با ترکیب یه بلید 5 پره، هلیکوپتر چیزی در حدود 5% برد و تا 20% مداومت پروازی بهتری به نسبت بل 412 داره است.
به شکلی که برد پروازی این هلیکوپتر 1061 کیلومتر و مداومت پروازیش هم 5 ساعت و 4 دقیقه است. و در این حال همون ظرفیت حمل 15 نفر هم در هلیکوپتر حفظ شده و به دلیل داشتن یک چرخ جمع شونده بود که هلیکوپتر توان انجام پرواز در مناطق کوهستانی با بادهای سنگین و پرسرعت رو به دست می آورد. به جز این مسئله استفاده از چرخ به جای اسکیت هم باعث کاهش استهلاک بدنه موقع پرواز و یا موقع فرود و فرودهای اضطراری میشد. که با ترکیب شدن با یک افیونیک کاملا دیجیتال که 5 تا 6 نمایشگر رو شامل میشه با چندین زیرسامانه دیگه برای ایدیابی و کنترل بالگرد در مواقع اضطراری باعث افزایش شدید امنیت پروازی این بالگرد شده. و در نهایت هم بجز این قابلیت ها AW139 آپشن های دیگه ای از جمله نصب رادار هواشناسی، بالابرهای امداد و نجات و غیره رو نیز داره. هر کدوم شما با یک بالگرد شام منظوره کامل همراه هست که میتونه نقش آمبولانس هوایی، گشتی و رزمی و هر چیز دیگه ای که از هلیکوپتر بخواین رو تامین بکنه. در نهایت هم باید بگم که این بالگرد اونقدر موفق بوده که حتی خود آمریکایی ها هم اونو خریدن و نیروی هوایی آمریکا شرکت بل رو کنار گذاشت و نسخه MH139 این بالگرد رو که شامل وزیر ارتقاط بود رو با اسم گری وولف به خدمت گرفت و این هلیکوپتر 25 میلیون دلاری توی بالای 30 کشور در جهان عملیاتیه. اما بیاین نگاهی بندازیم به داستان ورود این هلیکوپتر به ایران. در اواخر سال 99 شمسی بود که تصاویری از ماکت AW139 با استعطار شرکت نفت با مضمون ورود این هلیکوپتر به ناوگان هلیکوپتری کشور پخش شد و چنل این اینستاگرامی ویتو هلیکوپتر فایت که معتبرترین چنل هلیکوپتری ایران هم هستش این داستان رو تایید کرد. و اولین شایعات ورود آگوستای 139 به ایران از همین وقت شروع شد. که عکسی از یک فروند آگوستای 139 سفید آبی رنگ که در جزیره کیش مونتاژ میشد منتشر شد. و با انتشار این تصویر بود که ورود اولین آگوستای 139 به ایران تایید شد و ایران هم در لیست کاربران این هلیکوپتر موفق در جهان قرار گرفت. خلاصه کار سالها گذشت و تقریبا دیگه همه آگوستای 139 توی ایران رو فراموش کرده بودن چون خبری از این هلیکوپترها پخش نمیشد و تصاویر دیگه‌ای هم ازش در دسترس ما نبود. چون که با برگزاری نمایشگاه هوایی کیش بود که این بار به شکل رسمی ایران یک فروند هلیکوپتر آگوستای 139 رو رونمایی کرد. و بدین شکل بود که ورود این ناوگان غربی جدید هم به ایران تایید شد. و اگه بر اساس تصاویری در دسترس قدیمی و جدید بخوایم نتیجه گیری بکنیم، فقط بر اساس تصاویری که داریم ایران کاربر 2 فروند آگوستای 139. ولی خب چند تا سوال به وجود میاد. یکی اینکه ایران چند تا آگوستای 139 داره؟ و دومی اینه که مگه ما تحریم نیستیم؟ پس این از کجا و چطوری وارد ایران شدن؟ داستان ورود آگوستای 139 به ایران هم یه جورایی با نحوه ورود هلیکوپترهای بل 412 به ایران مشابهه. و از اونجایی که ایران توانایی خرید هلیکوپترهای 0 کیلومتر رو نداره، کشور این ناوگان رو با استفاده از دلالان از بازار سیاه خریداری کرده. و هلیکوپترهای مذکور هم هلیکوپترهای دسته 2 ولی با مدت استفاده پایینی هستند. و ساده سر بگم، ایران رفته و از بازار سیاه چند تا هلیکوپتر دسته 2 رو خرید کرده. همچنین به جز این 2 فروند، یک فروند هلیکوپتر آگوستای 139 هم در یک دوره زمانی در کشور اجاره کرده بود که پیش زمینه ورود خرید این هلیکوپترها به ایران بوده. و بعد از خریداری این هلیکوپترها به شکل کیت بودش که این هلیکوپترها در کیش مونتاژ شدند که در حال حاضر هم به عنوان ناوگان هلیکوپتری شرکت نفت ایران که بزرگترین ناوگان هلیکوپتری کشور رو بعد از ارتش و سپاه در اختیار داره پرواز میکنن. و با توجه به نزدیکی جزایر جنوبی کشور مثل جزیره کیش به سکوهای نفتی ایران در جنوب کشور که این ناوگان که تعدادشون بالای 30 تا 40 فرونده روند انتقال نیرو و تجهیزات رو به سکوهای نفتی ایران ساپورت میکنن. که از این ناوگان چیزی در حدود 10 فروند بل 212 و 5 فروند بل 412 و سایر ناوگان رو آگوستای 139 میل 17 و سایر هلیکوپترهای سبک غربی و ایرانی تشکیل میدن. و نکته جالبتر ماجرا اینجاست که هرگاه شرکت نفت ایران تونسته هلیکوپترهای غربی رو خریداری بکنه، بعدها این تجهیزات به شکل انبوه وارد خدمت ایران شدن. به شکلی که بعد از درخواست شرکت نفت ایران تونست مجوز تولید بل 212 رو به شکل قانونی از ایتالیا بخره و بعد از اون با ورود ناوگان بل 412 به کشور بود که تولید مونتاژ این هلیکوپتر در ایران شروع شده و نیروی دریایی ارتش و سپاه هر دو کاربر این ناوگان شدن و طبق آخرین داده ها هم بل 412 ها در ارتش در حال تست شدن هستند.
پس گفتیم این ناوگان به شکل قاچاقی وارد ایران میشن. اما چند تا آگوست 139 وارد ایران شدن؟ حقیقت ماجرا اینه که اطلاعات زیادی در مورد تعداد احتمالی آگوست 139 به ایران در اختیار ما نیست. ولی خب بر اساس اطلاعاتی که ما تونستیم به دست بیاریم، ایران در یک دوره زمانی کاربر 5 فروند هلیکوپتر آگوست 139 بوده که 2 فروند به مالکیت ایران و 1 فروند هم به شکل اجاره‌ای در ایران پرواز می‌کردن. و 2 فروند دیگه معلوم نیست که برای کدوم ارگانه و فقط می‌دونیم یکیشون استتر تمام مشکی و دیگری استتری قرمز سفید داشته. و الان هم توی کشور نیستن که احتمالاً اجاره بودن. ما در کشور حداقل 2 فروند هلیکوپتر آگوست 139 رو داریم. ولی امکان ورود ناوگان جدیدی هم از این کلاس در کشور وجود داره که ممکنه ما خبری ازش نداشته باشیم و یا اینکه در آینده وارد کشور بشه. چون آگوست 139 به نسبت هلیکوپتری مثل بل 412 هم هلیکوپتر ارزونتریه و هم به نسبت نسخه‌ای که توی ایرانه از لحاظ موتور اویونیک پروازی که داره پیشرفته تره و ساده‌تر بگم. پیشرفته ترین هلیکوپتر ترابری وارد شده در کشور همین آگوست 139 ها هستند و در طول 4 دهه بعد از انقلاب ایران هیچ هلیکوپتری با این سطح تکنولوژی نه در کشور تولید شده و نه وارد. و در نهایت هم باید دید که آیا ممکنه مثل بل 412 که کم کم توی همه ارگان‌های نظامی ایران زیاد شدن شاید استفاده از آگوست 139 هم باشیم یا نه؟ چون این هلیکوپتر برخلاف هلیکوپترهای سری بل که توی ایران چرخه تامین قطعات خیلی بالایی دارن، وضعیت نامشخصی توی این بخش داراست که احتمال خرید این هلیکوپترها رو به دلیل نبود تعداد بالا و چرخه تامین قطعات کمی دشوار میکنه. خیلی ممنونم که همراه ما بودید دوستان. بسیار سپاسگزار میشیم که چنل ما رو داخل یوتیوب و تلگرام دنبال کنید تا از اخبار و ویدیوهای نظامی جدیدتر مطلع بشید. تا قسمت‌های دیگه خدایا رو نگهدار.